با سلام خدمت بینندگان عزیز. ما از دیروز تا حالا منتظریم تا اورژانس بیای و زهرا خانم در شرایط خیلی بدیه. بریم ببینید تا که اورژانس خوش رسونه. حالش هم خیلی بده. زهرا خانم حالت خوبه؟ خیلی درد یا آمبولانس نرسید تا من که رسه و شهر خیلی دیره ایرو تا بخواب برسه خیلی دیره. سنگ زد حداقل دکتر این بیا، دکتر داخل روستا بیا. دکتر داخل روستا هم الان زنگ زدن. صبر کن زنگ بزن بگو بیا تا آمبولانس بخواب برسید. خیلی درد که تحمل که الان خوشونیان بسی که داشتم من تماس گرفتم که تحمل کنه وش بگو تا 5 دقیقه خمونه رسونی. زنگ بزن دکتر روستا حالم خیلی بده، خیلی درد دارم، ترسم بچه چی شد. بیا ماما. الو سلام. برشت ماما رمی دست برشت خودی ها ما با اورژانس تماس گرفتم. ما خانم باردار بی خانمانه خیلی درد داره از دیروز تا حالا. تم مراجعه به اورژانس کردیم تا شهری خیلی دوره. باشه زود خودتون برسید. ممنون. الان یا تحمل کن. ایره هیچی هم نیست که بدیمت او هم نی. وای وای شلای چیش نیش کنن دو روزم هیچی نخوردیه بکنم فشارت هم بس. زربیلی که اونو زین الان هم خصیتی نو انجام فکر نکنم اصلا این بچه ساله تمام نیومنونه چه لب خطر هلا نرسین. نه او خانم هلا نرسیده. ماما دست نزای قبل ننده بود بساب کن رو سر سنگ بشی بفهم. بیا چی خواهی زود بزنیم ماما سرازیدی خواهی چی ماما از زود بزن درد بزن دکتر روستا چه الان خشه رسون. بریم برو بشینی الان دیگه رسه. میره بشینی فکر کنم دکتر اومد. خانم پرستار زیبو آریان دست بدم خاری را میخواد دست بدم ها ایران پا
همین رو بشینید. ها سلام. خوبی؟ آره من بودم. ما اپراتور زهرا خانمم همه به خانم بی خانمانه هیچ کنن نداشت. ما هم دیگه اپراتور شو بیام من ای کو بیابونم اینه فکر کنم ضرر هم داشته بوسی به چلیش. سیسا وردین چی رو؟ خب هیچ جانه نداشت بعد گیره منه خسیمو میرم دزیه بینا خیلی اذیتم کردن دلم خیلی درده کنه خانم دکتر. اصلا خیلی خطرناک جسی خود بچت الان تو حامله ای نباید رو بی اصلا بچت رو مریضی بود اصلا با بریش جای ده آقا خانم نه خود دونی چه ما جای دیگه بیم شعر سابقه شما بیام مزاحم یابی دیگه من رفتم دانشگاه بعد اومد بیان تا زهرا خانم نیست اومد میره تا آوردین شیر ایران خیلی جاش دوره تا برو. الان با اورژانس قراره بیا با هم باید بریم بستش کنی فکرم درخت بیرون. الان حالش خوبه یا نه؟ خانم دکتر الان حالش خوبه؟ خیلی زیفوبی اصلا خیلی اصلا چند ماشه بچه؟ 3 ماشه؟ اصلا سونوگرافی آزمایش چیه قرار نه؟ خیلی خطرناک اصلا مثلا شاید الان مشکل داشته باشه چه نرفتین آزمایش؟ خانم اصلا زیرش نداشتم. الان اورژانس قراره بیا بدین الان با هم برن دست سلامت تموم کنه برن ولی اصلا خیلی خطرناک خانم یه کاری باسی خانم کنید یه جای با بورش حداقل خب همه یه جای ندارم ولی بازم خصیش شعر اموره هم بیابونه وسایلم چادرم مثلا اونم کوره خواهم پیاده وسایلم کوره وسایل تا بردم دانشگاه بردم این خام خیلی دل درد دارم استرام مال درده چنه الان استرام مال درد ولی خود زیاد میتونید کاری کنه الان باز با اورژانس برن داخل خیابون هم با این وضعیت خیلی خطر اصلا میتونی به نظرم بیاد ولی اورژانس الان یا اروپا با هم برن بیمارستان با دکتر متخصص یا بوینه مثلا اوضاع خیلی خرابه نبضت خیلی ضعیفه خیلی درد دارم الان اورژانس باید بیاد ما از دیروز تا حالا مراجعه کردیم بی تا دیگه از امروز اومد الان رو کوهستان که بی اصلا دیر رو بتاق خواستیم برسیم ها ما فکر میکردیم که ایران داشته بود دکتر داشته بود اورژانس بزنین دکتر روسا به تامه میره دیر رو بی خب الان اورژانس باید بیا بریم که پزشک متخصص اصلا شاید بچه‌ت الان مشکلیتش بود
دست نکن چه سوپه دست جنگل یه جایی حداقل 3000 کنیم تا برون دو یه حالات دو یه جای خودم میخوام دارم دیگه هزینهشو نوریم میخوام من که من دانشگاهم یه خواهم دیگه بیشتر هزینهشو نورم اونه بینندگان عزیز دارن یه کاری کنن 13 خانم یا نه کاری که نزش بگی اوزاش بده اصلا الان یه 2 روزم هیچی نخورده نه اوی نه غذای و گیرش نیا خودت هم که تبیننه باید بخاطر بسر باید اقل غذایی بخوری هیچ چیزی نبی الان 2 روز همین بچه‌ای که تایت هم هیچی نخورده خودتی بورده سیشون خب هیچی نبیره کوه هر چی گشت او بیارم سیش فایده نشت نبی هیچ یه نمونین چه باشون بیارس هیچ کسی من نایی ما ایره خیلی دیر بی بیامه نمیم سیسه نرسی دیره از مسیح تا خواهی رو اصلا استراحت کنیم استراحت اصلا برن جاد بسات الان مشکل داشته بود نخواهی حرف دومی شاید اصلا سخت دو بیبتن واقعا این حرفی که تیزنی به نظر خیلی درد داره من برو نظر قند درد کنیم بگم خیلی الان خیلی یه خطرناکه این سیسی اونجاست سرمش تمام نکه هم با همین سرم برم اگه حالا خیلی بده اصلا اتریم را بین تو رو آریم بیا دست بده من بیا بیا برم خار میره پی تو پات دست بده آریم مامان نیتره گفتن دست بوم بیا بغل بیا مامان همون نبیگه دست بده
آریان دست بدم بیا بغلم بیا بغلم بشین بیا آریان بیا دست بدم دست بدم بکنم با از این طرف بره آریان تو بیا بغل ما آریان آریان بیا بیا دست بدم بیا دست بدم بیا بر برو بالا برو بالا میره تو دل خیابون اگر اومد بزیرش چقدر راهش دور بی پسوندم ولی اصلا امکان نداره اصلا من نمیتونم باشه بسی بزرگش حتما بابره که دکتر بینش معالجه کنه بابره حتما میبو اصلا هیچ رای نداره الان اورژانسی ها بابا بالاخره یه جوری رسینش میدی حالا یه بچه که تیفت خوش باید بره اگر نرم مشکلی میشه ها الان نمون بچه سالمه اگرم بچه شاد الان سقلا به بای باشه یکی توش اصلا سه خود هم خطر داره باید بره حتما زهرا خانم هلا برات خدا بزرگی پیلیش انجوری خام جور شی کنم یه جوری خام جور شد آریان گناه داره و بچه‌ها که در مشکن گناه داره سیق دو سه خود هم خطر داره بچه او بچه بلد مادر خواب باید اصلا بره حتما بیا آریان بازی روی بکنم تا فاصله خیلی کنیم آریان آریان بیا بیا زنگ وقتتون اونان چقدر دیر اومد ولی یک جمع هر بسیار مشتمون که با خبر بین تا زنگ اورژانس باشه چشم مردم کور پیر بیارم رمسی آزمای سیستم نگرفتم چکنم پیل چه جوری کن بجور شکنم
احترام کار کنم با این شرایط حامله این دستم همه چی گرفتارم. با استادم صحبتی کنم من داره هزینه‌ش بدم. ولی صحبتی باش که نمیگه باش. چی گرفتاری؟ چون سیبتت من نگه خیلی ضرر داره با برای سینوگرافی آریا نگناه داره ایران تا اورژانس بخوابی و به نظر خیلی دیر بود شلاله نرسی هم دکتر شوابی چرا بخوانم دکتر اورژانس اعزام کردیم الان چه سیتینومه دیگه اون سیتینومه اعزام کردیم الان اگر باز نومه زنده بزنیم تا یکی ده اعزام شاید بلد نبود رانه تماس نگیره بلد نیستن چون از دیروز تا لازنگ از این نومه ایران کو بیابون نه به نظرم بلد متخصص شنارم با برای دکتر متخصص بخش زایمان پرستو فقط رفت یه جوری جای ما تو بچه خیلی اصلا بسید نمی مشکلی سیلنر ساده اصلا چند راجع بیستیم خانم دکتر دست روز پیش هم زهرا خانم خونروزی گرفت بعد به پوزش چیزی زنگ نزدی نه؟ زنگ هم نومن الان وسط مشکل داشته یعنی وقتی خونروزی گرفته یعنی وسط مشکل داشته الان خونروزی یعنی الان هم خونروزی داریم اصلا ایره درد داری؟ بله یکم زیر شکمم خیلی درد بله وسط مشکل داشته ما تخصص ندارم ولی که خونریزی دارم مشکل دارم اصلا حتما مشکل داشته حالا یا سخت و بکلن یا مشکل خیلی سختی داشته بابرم توی دوی داره از آن افتضاح هم دکتر هزینه چقدر نه خبر بس که بایی داشت چه مشکلی اصلا شاید عمل جراحی بخواهد هزینه عمل جراحی هم خیلی کنید باید حتما یه فکر بکنید خانم اپراتور هیچ فامیلی اصلا نبینم میشه مثلا الان یه رفتی رو قرار باید سیاه بشیم یعنی عمل جراحی خواهد مثلا یعنی تو مشکل اورژانس نیایی درصد مشکل برداشت میخوام نمیتونم بگم چه شد
یعنی این شهر واقعا درک نداره که خانم بار داره در داره اورژانس رد کنم بیا اون همون لحظه که اومد با اورژانس رد کنیم اون چیزی نومه یا من خود دیر اومد اون چه دوشهی زنگ میزنید بله الان دیر رشت دیره تا آدمی کنه تا آخرش همون کنستانه حتما دقیقا باقی نمیزنی نزدیکتر چیزی تر رو کنستانه صادری یا چیه دقیقا کنه جلوتر حواس تو هم بگیسی که چی بگو همین چی بود شاله جوری بود لطفاً با احتیاط مسیر آمبولانس رو باز کنید. حرکت نکنید.